در این شبکه‌های اجتماعی یک کلیپی گذاشته بودن از این شبکه‌های وهابی که آیه تطهیر رو معنا میکنه، میگه آیات قبلش مربوط به همسران پیغمبره، آیات بعد مربوط به همسران پیغمبره. چطور میشه که بین این آیات اینجا این آیه شامل همسران پیغمبر نمیشه؟ و یک حالا ادبیات خاص خودشون که ای زنان پیامبر شما نماز بخونید، نمیدونم رعایت کنید، فلان کنید، چنین کنید، چنان کنید، که من مثلا میخوام به حضرت علی علیه السلام مثلا پاداش بدم. یه همچین ادبیاتی مطرح میکنن. خواستم از حضرت استاد این پاسخ رو بشنویم که چجوریه که این آیه در بین این آیات قرار گرفت. در رابطه با این سوال این عزیزمون، اولا ما از همین قرآن جواب میدیم. ما در همین آیه تطهیر، عزیزان اگر مانیتور من رو محبت بکنن ببینید این دارن نشان میدن. بله من این مداری بزرگ کنم که بینندگان از ما خوب ببینن. از آیه 28 سوره برای شما عرض کنم چیز شروع میشه: یا ایها النبی قل لازواجک ان کنتن تردن الحیات الدنیا و زینتها. این عزیزان خوب دقت کنن، این سوره احزاب آیه 28. تمام این جملات به صیغه جمع مؤنثه: کنتن، تردن، تعالینا، امتعکن، اسرحکن. باز حدود نزدیک 24-25 تا جمله آمده خطاب به زن هست، یعنی جمع مؤنث زنان هست. ولی به آیه تطهیر میرسد ضمیر مذکر میشه: انکم، یطهرکم، لیذهب. همه اینها شد مذکر. خب اگر بنا بود این آیه هم مربوط به زنان باشد باید بیاد بگه لیذهب عنکن الرجس اهل البیت. بس معلوم میشه این آیه با قبلش بعدش هم باز واذکرن ما یتلی فی بیوتکن من آیات الله. بعدش هم باز ما میبینیم ضمایر همه جمع مؤنثه. پس معلوم میشه خطاب در این آیه تطهیر خطاب خاص مال زنها نیست. این یک. دوم، در قبل از این آیه کلمه بیوت آمده، بعد از اینم بیوت آمده. ببینید: و قرن فی بیوتکن و اذکرن ما یتلی فی بیوتکن. چون زنان پیغمبر یک نفر که نبود، خانه های زنان پیغمبر در زمان نزول آیه 10 تا یا 11 تا بعضی 13 تا خانه بود. اینجا ببینید به زنان پیغمبر میرسه میگه بیوت، خانه های شما. ولی به اینجا میرسه میگه اهل البیت. اگر بنا بود مال زنها باشد میگه اهل البیوت. چرا اهل البیت گفته؟ بابا این دیگه یک بچه میفهمه. یه بچه 5 ساله نگاه بکنه، قبلش بیوت بعدش بیوت در وسط بیت. پس معلوم میشه این کاملا تفاوت داره. نکته سوم از همه مهمتره. ببینید آیات مربوط به زنان پیغمبر همه لحن مذمت دارد. ببینید: یا نساء النبی من یأت منکن بفاحشة مبینة یضاعف لها العذاب. هر کدام از اونها کارهای زشتی انجام بدهید عذاب شما 2 برابر می شود. و اگر اعمال صالح: یا لستن کاحد من النساء فلا تخضعن بالقول فیطمع الذی فی قلبه مرض. کاری نکنید که اون مردای مریض در شما برای شما عرض کنم طمع کند. و قرن فی بیوتکن، تو خونه هاتون بنشینید. ولا تبرجن تبرج الجاهلیه. ببینید همه باز همینطور بعدش تمام این آیات آیات مذمت توبیخه.
ولی آیه تطهیر آیه مدحه. یرید الله انما یرید الله لیذهب عنکم الرجس اهل البیت و یطهرکم تطهیرا. اصلا با قبل بعد اصلا لحن آیه تفاوت کرد. بله. لحن آیه کاملا تفاوت کرد در اینجا. آیا این ما میتونیم بگیم ما همه در خدایالام اینطور صلاح دیده؟ و نکته چهارم، شما میگید آقا این آیه 40 سوره توبه، ما بارها گفتیم این رو، 40 سوره توبه در رابطه با ابوبکره. از کجا شما میگید در رابطه با ابوبکر از هما فی الغار؟ آقا روایت ما داریم. آیه 11 سوره نور در رابطه با عایشه هست. حالا درست یا نادرست، از کجا؟ روایت داریم. خب اگر روایت ملاک از شأن نزول ملاک است، بیش از 50 تا روایت ما داریم که نبی مکرم فرمود این آیه در حق من، در حق علی، حق زهرا، امام حسن و امام حسین سلام الله علیهم نازل شده. و زنهای پیغمبر هم گفتن آقا ما هم بیایم زیر عبا، گفت نه. نکته پنجم، اون دفعه هم گفتیم، عایشه همسر پیغمبر آنچه که مربوط به فضائل خودش خانوادش بوده در همه جا مطرح کرده. یک روایت ضعیف هم نداریم عایشه گفته باشه آیه تطهیر در حق منم، در شأن منم بوده. حالا شما بهتر میفهمید یا عایشه بهتر میفهمه؟